اگر عاشق دنیای ترس و وحشتی، اگر دوست داری بدونی توی دنیای ماورا چی میگذره، این ویدیو سلامتون، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من مونا هستم. خیلی خوش اومدید به یک ویدیوی ترسناک دیگه. آماده این؟ بریم با هم ویدیو امشب ببینیم. ویدیو بعدی از یک زن تایلندی به نام بی هست که محقق ماورالطبیعی هستش. اون به خاطری که میره توی گورستان‌ها و خونه‌های متروکه فیلم میگیره به صورت لایو، خیلی معروف شده. اخیرا یک ویدیویی رو ثبت کرده توی یک مکان متروکه که باعث وحشت همه شده. بریم با هم ببینیم. Yo, zoom in. What is that? What is that? Who's that? Who's standing there? Hey! Wait! I'm zooming up. I'm not zooming in. Ow, my leg hurts. My leg got shocked. Was that a girl just now? Hey, someone was really standing there! Guys! It's a little girl! When I zoomed in, it was a little girl with a bob cut. I can hear crying, guys. I hear crying. All 3,300 of you, please tap the screen and report this for me. There's a crying sound. Tayo! این مکان متروکه‌ای که واردش شده یک معبد بوده. همون لحظه اول که وارد میشه متوجه سر سایه میشه. وقتی که دوربین زوم میکنه یک کودک رو میبینه که کاملا رنگ پریده است و حالت عادی نداره. حالا برای چند دقیقه این خانم زوم میکنه روی اون کودک و سعی میکنه بفهمه که اون چیه، آدم نیست و از کجا اومده، که این کودک به صورت دیوانه‌واری سمت این خانم حرکت میکنه و میاد توی دلش. لحظه دوربین داره کار خودشو میکنه و از اون کودک فیلم میگیره که باعث میشه ما بتونیم با جزئیات بیشتری اون کودک رو ببینیم. نگاه کنید چقدر صورتش ترسناکه، اصلا شبیه یه بچه نیست، فقط قد و قواره یه بچه داره. این کودک انقدر سرعتش بالاست که فقط برای چند ثانیه توی دوربین خودش رو نشون میده و بعد ناپدید میشه. به نظر شما بی چی تونسته اونجا ثبت کنه؟ و این ویدیو تایید میکنه که هر چیزی که بی ثبت کرده مطلقاً انسان نیست توی اون منطقه متروکه. به نظر شما چی میتونه باشه؟ ویدیوی بعدی از یک مرد اهل رومانی به نام رادو کوریلا هستش. اون توی پیجش اصلا ویدیوهای ماورالطبیعی یا ترسناک اصلا آپلود نکرده. این اولین ویدیویی هستش که اون توی پیجش آپلود کرده. اون بیشتر در رابطه با زندگی روزمره و کار ساخت و سازی که انجام میده ویدیو میگیره و آپلود میکنه. از اونجایی که این آقا گویا کارفرما هستش، یه گزارشی رو میگیره از یکی از کارگراش که داشته توی اون خونه کار میکرده که توی خونه داره یه اتفاقات عجیبی میفته. این آقا بلند میشه میره اونجا و ببینه که اون اتفاقاتی که داره میگه چیه و همزمان فیلم میگیره برای اینکه اگر اتفاقی داره میفته توی دوربین ثبت شده باشه. Nu-l văd! Să moară familia mea de n-am văzut coarnele! Unde sunt la ăla Vicu sus? Uite! Fix pe mijloc! Pe mijloc, stai jos! Mă, n-are ce om să fie în pustietatea asta! Uite, moară târmea de nu-l văd, a venit lângă geam, uite! Bă, ce om e ăsta de stă acolo? N-are ce om! Bă, uite! Bă, uite-mă la asta, pe cameră! Bă, să moară familia mea! Uite-l! Bă, l-am prins! Ia, uite! Bă! Dacă e om! Nu e om! Nu e om! Nu e om! Bă! Să moară altfel de la mă pistol, băi! Hai bă la el! Cum să fie om? توی نگاه اول توی پنجره دو جفت چشم روشن رو میبینیم که انگار به بیرون خیره شده. چیزی که این ویدیو رو ترسناک میکنه اینه که انگار اون موجودی که اونجا هستش کاملا از سقف آویزونه و اینا رو زیر نظر داره. بعد از چند دقیقه اون دو جفت چشم روشن و براق تبدیل میشه به یک چهره که کاملا سفیده و برای چند ثانیه خودش رو نشون میده و بعد ناپدید میشه. وقتی که این ویدیو رو زوم میکنیم متوجه میشیم که اون چهره اصلا شبیه چهره یه انسان نیست.
دوستان اینجا رو نگاه کنید، انگار توی صورتش یه آتیش تشکیل میشه بعد خاموش میشه. به نظرتون این میتونه یه جن ناری باشه که فقط برای چند ثانیه خودشو نشون میده؟ این ویدیو از مردیه به نام گیب که توی تیک تاک فعالیت میکنه. گیب واقعا هیچ چیز ماورطبیعی پست نمیکنه. در واقع حساب کاربری اون فقط چند لحظه تصادفی از زندگی روزمرهش رو نشون میده. اما یه شب برای تفریح اون و دوستاش تصمیم میگیرن برن توی یک خونه متروکه که درست در همسایگیشون قرار داشته. این ملک سالهاست که خالی مونده و از زمان نقل مکان مالکان قبلی هیچ کس باش رو اونجا نذاشته. همینطور که دارن توی اتاق قدم میزنن با یک آشفتگی کامل مواجه میشن. لباسها، روزنامه‌های قدیمی و مبلمان شکسته که همه جا پخش شده بودن و خونه رو کاملا غیر قابل سکونت کرده بودن. بعد از اینکه توی اتاقها گشت میزنن و آماده رفتن میشن، اون موقع هستش که متوجه یه چیزی میشن. Czar. Which one? This one right here, the one I'm trying to go. Did you look at there's an eyeball? Kind of. Oh, it's gone. It's gone. Yep, now it's gone. همینطوری که دوربین به سمت طبقه بالا حرکت میکنه به وضوح میشه یک سایه‌ای رو دید که انگار یه صورتی داره و مستقیما از پنجره بالایی داره به اونا نگاه میکنه. وقتی که زوم میکنیم انگار صورت یا یک چشم رو میشه دید که توی اتاق کاملا تاریک به بیرون خیره شده. گیب میگه وقتی که این فیلم رو کیفیتش رو بالا بردیم بازم متوجه نشدیم که چی هست اون موجود، اما اونا قسم میخورن که هیچکس توی خونه نبوده. حالا به نظر شما این چشم درخشان چیه؟ این ویدیو از یک دوربین مداربسته جلوی در یک خونه هستش. این فیلم توی شب ضبط شده. حالا بیاید با هم بریم ببینیم که توی شب چی ثبت این دوربین شده. به نظر میرسه یک شکل سریع قبل از رسیدن به حصار از عرض باغ عبور میکنه و بعد به نظر میرسه به سمت بالا میره. بچه این ویدیو خیلی عجیب و غریبه. کسی که این ویدیو رو آپلود کرده یه نقاش حرفه‌ایه که توی پیجش فقط از نقاشیایی که میکنه تولید محتوا میکنه و فقط میاد وقتی داره نقاشی میکشه اونا رو به صورت آنلاین توی پیجش آپلود میکنه. اخیراً یه ویدیویی گذاشته که واقعا برگریزونه. نگاه کنید، این شخص گفته قبل از اینکه یکی از افراد خانواده‌مون فوت کنه دوربینه که توی خونمون هست این تصاویر رو ثبت کرده. حالا این شخص میگه که زمانی که اون عزیزی که داشتیم هنوز از دست نرفته بوده این اتفاقات توی خونمون افتاده، اونم درست توی همون اتاقی که اون شخص بوده. حالا خودش میگه هیچ کس توی خونه سیگار نمیکشه، آشپزی نمیکنه و هیچ چیزی مثلا مریم گلی چیزی سوزونده نمیشه. اصلا اونجا آشپزخونه نیست.
اگر به سمت چپ صفحه نمایش نگاه کنید به وضوح میتونید یه دود سفید غلیظی رو ببینید که به آرومی وارد فضای نشیمن میشه. این کاربر ادعا میکنه که این مه عجیب مستقیما از اتاق عزیز از دست رفتهشون به بیرون میاد. چیزی که این موضوع رو واقعا عجیب میکنه اینه که مطلقاً هیچ دریچه قابل مشاهده‌ای رو ما نمیبینیم. و این بخار مرموز همچنان در حال تشدید شدن توی فیلم. با وجود اینکه صاحبخونه تایید کرد که هیچ آتش پخت و پز یا هیچ منبع منطقی برای دود در هیچ کجای خونه وجود نداره، دود همچنان به داخل اتاق میاد. با توجه به این خط زمانی غم‌انگیز، خیلی از بیننده‌ها میگن این میتونه یک نشونه شوم یا یک تجلی معنوی مرتبط با درگذشت قریب الوقوع یکی از اعضای این خانواده باشه. توی این ویدیو قرار مرد رو ببینیم که طی چندین شب متوالی چیزی رو تجربه کرده که به تدریج شروع به مختل کردن ساعت خوابش شده. هر روز صبح کاملا اون خسته از خواب بیدار می شده، انگار که کسی تمام شب اونجا ایستاده و خوابش رو تماشا می کرده. اون که از این وضعیت خسته میشه به دنبال یه توضیح منطقی برای اون چیزی که اتفاق افتاده بوده. تصمیم میگیره یک دوربین دید در شب توی اتاق خوابش نصب کنه. اون هرگز نمیدونسته که قراره چی ثبت دوربینش بشه. اون چیه که از تاریکی بیرون میاد؟ انگار به نظر میرسه که یه نفر اونجا نشسته. از زمانی که این فیلم به صورت آنلاین منتشر میشه هزاران نفر سعی میکنن که اون رو درک کنن. خیلی‌ها فکر میکنن یه اثر جعلی با دقت ساخته شده. خیلی‌ها میگن که این شکل یک موجود ماوراییه. با توجه به فرم متمایز سر و حالت خمیده و قوس کرده بدنش به نظر شبیه یک کندوی عظیم الجثه میاد. سوال نسبتا مهمی که در رابطه با این ویدیو مطرح میشه، میگن یک کرکس توی اتاق خواب هستش. خیلی ها میگن این یک چیز نحسه که توی این اتاق اومده و میخواد که این آقا رو تسخیر کنه. یه چیزی که شبیه کرکس میمونه و به آرومی به عقب و جلو تکون میخوره. هرچی که اون شب با اون دوربین ضبط شده تا به امروز کاملا ناشناخته مونده. این ویدیو از یک دوربین مداربسته هستش که رو به بیرونه و چیزی که ثبت شده توی نیمه شب بوده و آپلود کننده این ویدیو میگه که اینجا خونه مادر بزرگمه و مادر بزرگم چندین سال پیش فوت کرده. حالا بیاید با هم ببینیم اصلا چی ثبت این دوربین شده. بچه نگاه کنید، انگار شبح یک شخص کاملا مشخصه که شکل قد و قواره آدمه، ولی از جنس دود و سایه هستش. میاد رد میشه و میره. به نظر شما این چی میتونه باشه؟ یک دوربین امنیتی داخل یک کارگاه چیزایی رو ثبت کرد که خیلی عجیبه. این فیلم از یک پناهگاه بی‌خانمان که از یک هتل قدیمی که تغییر کاربری داده شده گرفته شده. کسی که این ویدیو رو گرفته بارها این موجود رو توی اونجا دیده، اما این بار متفاوته. بریم ببینیم. دوربین مداربسته یک اورب درخشان رو نشون میده که انگار وارد این کمد میشه. همونطور که توی اتاق حرکت میکنه برای مدت کوتاهی شبیه به شکل یه حیوان کوچیک به نظر میسه. بعد انگار این اورب درخشان به 2 تا اورب تقسیم میشه. قبل از اینکه به تدریج از دید دوربین ناپدید بشه به این طرف و اون طرف میره، انگار که میخواد یه اطلاعاتی جمع کنه. نظرتون چیه؟
این ویدیو از معبد سانتیاگو در شیلی هستش. زنی با دخترش توی معبد بودن، در حالی که داشتن توی این کلیسا قدم می‌زدن شروع به فیلمبرداری از پنجره‌های شیشه رنگی اونجا میکنن. اما توی یه لحظه تقریبا بدون فکر کردن دوربین برای چند ثانیه به سمت یه غرفه کوچیک میره، یک جایی که مثل اتاقه. همه چیز توی لحظه اول عادیه و هیچ کسی هیچ واکنشی نشون نمیده، انگار متوجهش نمیشن. اما روز بعد وقتی ویدیو رو تماشا میکنن این متوجه یه چیزی میشن که حالشون رو بد میکنه. دوستان متوجه شدید؟ این منطقه انگار کاملا خالیه، اما وقتی که فقط با دقت نگاه میکنی متوجهش میشی. انگار یک سایه دقیقاً اونجا ایستاده. به نظر من این 2 سایه هستش. یکیش خیلی واضحه، اون یکی بعد از چند دقیقه ناپدید میشه. در صورتی که اصلا جنس یک آدم نیست، همونطور که میبینید از جنس یک سایه هستن، مثل یک دود میمونن. خیلی از بازدیدکنندگان قدیمی در مورد تاریخچه کلیسا میگن که در اوایل دهه 1900 مراسم جنگیری در همین معبد برگزار شده، چیزی که مردم هنوز هم زمزمه بار ازش صحبت میکنن. توی اون زمان مردم ادعا میکنن زمانی که کشیش داشته جنگیری میکرده صدای یه سری قدم ها رو که از ستونهای اون کلیسا بالا میرفته رو قشنگ میشنیدن، انگار یه موجودی داشته میرفته به سمت سقف و این کشیش دعا میکرده تا هر چیزی که اون زن رو گرفته اون رو ترک کنه. حالا به نظرتون اون داستانی که شنیدید میتونه ربطی به این سایه داشته باشه؟ این ویدیو از کانال یوتیوب دیز دارک ونچرز هستش که یک بیننده ناشناس یک کلیپ از دشکم یک ماشین رو فرستاده. این ویدیو از یک مرد در حال رانندگی در یک جاده روستایی آرام و دور از هر گونه خونه یا ترافیکی بوده ثبت شده. اون متوجه کسی توی تاریکی جلوی خودش میشه. بریم ببینیم. Excuse me, you need help? What the? همینطور که نزدیکتر میشه یه زن رو میبینه که در نیمه شب تنها داره راه میره، اما بعد متوجه میشه که به نظر میرسه اون انگار غرق در خونه. راننده با نگرانی سرعت خودش رو کم میکنه و شیشه رو پایین میکشه و میپرسه که آیا اون به کمک نیاز داره یا خیر. توی این لحظه زن یک فریاد وحشتناکی میکشه. بعد راننده متوجه چیز بدتری میشه. به نظر میرسه چشمای زن ناپدید شده و فقط حفره‌های تاریک و خالی باقی مونده. اون که از اون چه که میبینه وحشت میکنه به سرعت از اونجا دور میشه. اون بعدا ادعا میکنه که با پلیس تماس گرفته، اما ماموران نتونستن اون زن رو پیدا کنن. بنابراین آیا این یک فرد واقعی بوده که به شدت به کمک نیاز داشته یا راننده با یک چیز بسیار نگران کننده تر مواجه شده؟ این ویدیو از مردی به نام لوئیسه. لوئیس توی خونش اتفاقات غیرقابل توضیحی داره میفته. یه روز صبح تصمیم میگیره که شروع به ثبت هر لحظه ترسناکی که داره توی خونش اتفاق میفته بکنه. این چیزیه که اون به تصویر کشیده.
aquí. Voy a cambiar la cámara para grabar. No hay nadie. اون توی خونه نشسته که صدای ضربه زدن به در رو میشنوه. از اونجایی که شبه و هیچ کس بیرون نیست و اون اولین باری نیست که این اتفاقات رو تجربه میکنه، دوربین رو روشن میکنه و میره جلو در، اما هیچ کس نیست. بعد اتفاقات عجیب بعدی میفته. در عرض چند دقیقه اتفاقات خیلی زیادی توی خونش میفته. ¿Quién es? ¿Quién es ahí? Voy a llamar a la policía. No mames, no hay nadie. No hay nadie, güey. Ay, cabrón, atrás de mí. No mames. این آقا همینطور که متوجه سر و صدا میشه، وقتی که صدا رو دنبال میکنه میرسه به گاراژ خونه‌شون. اون خیلی میترسه و حتی یه لحظه فکر میکنه شاید واقعا کسی توی خونه هستش، دزدی، آدم دیوونه چیزی هستش. میخواد که به پلیس زنگ بزنه، اما توی همین لحظه یه زمزمه‌ای به گوشش میرسه. بعد از اینکه کنار گوشش یه کلمه مثل مال اون شنیده میشه، اون متوجه میشه که همه این اتفاقات ماوراییه. بریم ادامه‌اش ببینیم. Estaba editando un video y decidí levantarme para cenar algo, pero quiero que vean algo. Voy a poner la cámara frontal para que vean. Vean lo que se ve aquí en este reflejo. Y en la esquina del sillón se ve esa sombra, pero no hay nada. No hay nada ahí. ¿Ven? Ahí está. Esto ya está muy cabrón. Estaba atrás de mí. ¿Quién eres? ¿Qué quieres? دوستان متوجه شدید چی شد؟ دقیقاً توی انعکاس اون شیشه‌ای که جلوی روی اون هست یک سایه نمای تیره میاد خودشو نشون میده، اما به محض اینکه آقا برمیگرده اون شکل ناپدید میشه. شاید تا اینجا فکر کنیم که یه نفر اونجا کاشته که این کارو براش بکنه، اما برای بار دوم اون سایه خیلی نزدیکه، دقیقاً پشت سرشه. به محض اینکه برمیگرده باز اون شخص رو نمیتونیم ببینیم. هیچ کس انگار پشت سرش نبوده و فقط توی اون انعکاس خودشو نشون میده. با توجه به اتفاقاتی که توی خونه لوئیس میفته، به نظرتون این ویدیو واقعیه یا نه؟
مارک ریس یک محقق ماوراتیبی هستش. ویدیویی از یک شکار اروا در اواخر شب به همراه خانواده‌اش توی کلیسای روحانی انجیلی در سیسیرو به اشتراک میذاره. این ساختمان زمانی به عنوان یک خونه تشییع جنازه بوده و گفته میشه سابقه طولانی در فعالیت‌های ماورایی داره. در طول تحقیقات دستگاه سنجش میدان الکترومغناطیسی همون K2 شروع به واکنش به یه چیزی میکنه که نمیتونن اونا ببینن. That room over there is scary. Have you seen it? This one. Come here. This one. This is a private office. So you can't be in there. No, I'm saying that it's open because we could. Nothing. So you can't go in there. So you can't go in there. در آن سوی کلیسا زنی با لباس سفید دیده میشه که پشت سر خانواده ایستاده. مارک میگه دخترش چیزی رو در نزدیکیش احساس میکنه، به عقب نگاه میکنه اما هیچ کدوم از اونا رو توی اون لحظه نمیبینه. تا زمانی که به خونه میرسن و فیلم رو بررسی میکنن تازه متوجه میشن که چی ضبط شده بوده. بنابراین آیا فقط کسی بوده که توی پس زمینه ایستاده بوده؟ یا خانواده روح کسی رو که به خانه تشییع جنازه قدیمی متصل بوده ضبط کرده؟ شما تصمیم میگیرید که این ویدیو واقعیه یا نه. این ویدیو از یک کاربر تیک تاکه که این فیلم نگران کننده رو توی پیجش آپلود کرده. در امتداد یک جاده خالی این ویدیو منتشر شده. چند تا درخت توی جاده انگار هست و یک پیکر رنگ پریده داره خودش نشون میده. این شخص میاد زوم میکنه روش ولی ماهیت این موجود کاملا مشخص نیست. انگار جزئیاتش دشواره. به نظر میرسه که اون شخص متوجه دوربین میشه، برمیگرده و مستقیما به کسی که داره فیلم میگیره ازش انگار میخواد بیاد حمله کنه. شخصی که فیلم میگیره فوراً گوشی رو دور میکنه و شروع به دویدن میکنه و کل قاب تصویر به هم میریزه. وقتی که اون لحظه دوباره پخش میشه، درست قبل از اینکه فردی که دوربین رو در دست داره وحشت کنه و فرار کنه، یه چهره رنگ پریده که انگار کنار درخت دیده میشه. کسی که توی تاریکی انگار منتظر یه چیزی بوده. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. حتما این ویدیو رو لایک کنید و دوستاتون به اشتراک بذارید. اگر توی کانال هستید و هنوز سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو بزنید. زنگوله کنارش رو فعال کنید تا اینجوری از ویدیوهای بعدی من باخبر بشید. برای حمایت از من ممنون میشم که گزینه هایپ رو هم بزنید. اگر دوست دارید که کانال گسترش پیدا کنه هر جور که میتونید حمایت کنید. ممنونم. خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.